با دیدن بزرگی و پیچیدگی این دنیا بعضیا شدیداً احساس ناچیز بودن میکنن، بعضیا هم دچار یه جور ترس و لرزش عجیب میشن. جالبه بدونید که برای این رفتارها یه اصطلاح مخصوص داریم، سرگیجه کیهانی. امروز میخوام ببینیم از آخرین باری که در مورد تلسکوپ فضایی جیمز وب صحبت کردیم چه کشفیات جدیدی داشته. پس کمربندا رو محکم ببندید تا بازم بریم به اعماق فضا و یه کوچولو دچار سرگیجه کیهانی بشیم. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. سازنده انواع سنسورهای پیشرفته که توی پروژه‌های زیادی استفاده میشن. از ساعت‌های هوشمند گرفته تا اندام‌های مصنوعی، ابزار پزشکی، کاوشگرای فضایی، کشاورزی، رباتیک، همه جا رد پای سنسورهای فیوتک دیده میشه. برای اطلاعات بیشتر به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. تلسکوپ فضایی جیمز وب بیشتر از هر چیزی دنبال پیدا کردن فرآیندهای تشکیل ستاره‌ها و کهکشان‌هاست. اولین تصویری که میخوام در موردش صحبت کنم یه انفجار ابرنواختر رو توی 3 زمان مختلف نشون میده. میدونیم که ابرنواختر یا سوپرنوا زمانی اتفاق میفته که یه ستاره میمیره یا در واقع منفجر میشه و مقدار خیلی زیادی نور و انرژی آزاد میکنه. اینجا یه کهکشان داریم که داخلش یه همچین انفجاری اتفاق افتاده. دقیقاً همین کهکشان و ابرنواخترش رو توی 2 نقطه دیگه هم میتونیم ببینیم. با این تفاوت که مقدار نور انفجار تو هر سه‌شون با هم فرق میکنه، چون هر کدومشون مال یه زمان متفاوتیه. اما چطور ممکنه زمانهای مختلف توی یه عکس ظاهر بشن؟ دلیل این اتفاق لنز گرانشیه. بین ما و این انفجار یه خوشه کهکشانی بزرگ وجود داره با فاصله 3.2 میلیارد سال نوری از زمین داخل صورت فلکی دلو. این خوشه با گرانش عظیمش بافت فضا زمان رو خمیده میکنه، در نتیجه نور کهکشان‌های پشت سرش منحرف میشه. توزیع جرم تو این خوشه یک نواخت نیست، یعنی هر قسمتش تعداد کهکشان‌های متفاوتی داره. برای همین نورهای پشت سرش رو به اندازه‌های مختلفی خمیده میکنه. این باعث شده نور این ابرنواختر از 3 مسیر به ما برسه با طول‌های متفاوت. نور این یکی کوتاه‌ترین مسیر رو طی کرده. نسبت به لنز گرانشی یا همون خوشه کهکشانی هم کمترین فاصله رو داره. نور دومی مال 320 روز قبل از اولیه. سومی هم مربوط به 1000 روز قبل از اولی میشه. درسته که هر 3 به طور همزمان به تلسکوپ جیمز وب رسیدن و توی یه عکس ثبت شدن، اما زمان شروع به حرکتشون فرق داشته. قدیمی‌ترین پرتوها که طولانی‌ترین مسیر رو طی کردن، روزای اول انفجار ابرنواختر رو نشون میدن که نورش هنوز خیلی زیاد نشده. تو بعدی میشه اوج انفجار رو دید. سومی هم نشون میده که دوباره نور ابرنواختر داره کم میشه. کشف مهم بعدی اینه که عنصر کربن خیلی زودتر از چیزی که انتظارشو داشتیم سر و کلش تو جهان هستی پیدا شده. بررسی نور چند تا از کهکشان‌های قدیمی که کمتر از 1 میلیارد سال بعد از بیگ بنگ تشکیل شدن نشون داده غبار کربن داخلشون وجود داره که به شکل هیدروکربن‌های آروماتیک چند حلقه‌ای هستن. خب حالا این موضوع چه اهمیتی داره؟ طبق دانش فعلی ما، جهان اولیه بعد از بیگ بنگ تقریباً به طور کامل از عناصر سبکی مثل هیدروژن و هلیوم ساخته شده بود. این اتم‌ها داخل هسته ستاره‌ها به همدیگه جوش خوردن و عناصر سنگین‌تری تولید شد مثل کربن و اکسیژن. یک کهکشان هر چقدر غلظت عناصر سنگینش بیشتر باشه، به این معنیه که ستاره‌های بیشتری داخلش متولد شدن و از بین رفتن، یا در واقع عمر بیشتری داره. حالا تلسکوپ جیمز وب کهکشان‌های اولیه‌ای پیدا کرده که غلظت بالایی از این عنصر دارن، با اینکه اونقدر زمان نداشتن که چند نسل از ستاره‌ها بیان و برن و این همه کربن تولید بشه. این نشون میده که احتمالاً یه سری فرآیندهایی وجود داره که میتونن حتی تو کهکشان‌های اولیه هم مقدار زیادی کربن تولید کنن، ولی ما هنوز چیزی ازشون نمیدونیم. از طرف این نکته عجیبی که به ذهنم میرسه اینه که اگه کربن به عنوان ستون فقرات زندگی توی این کهکشان‌های به شدت قدیمی هم وجود داره، آیا ممکنه زندگی‌های خیلی قدیمی هم توشون ایجاد شده باشه؟ ممکنه موجوداتی اونجاها باشن که 10-12 میلیارد سال زودتر از ما به تمدن رسیده باشن؟ اگه هنوزم زنده باشن، احتمالاً دیگه یه تمدن نوع 5 دارن.
نمیدونم، شاید هم هیچ تمدنی نتونه چند میلیارد سال دوام بیاره. خب حالا که صحبت از زندگی شد، باید بگم تلسکوپ جیمز وب کشفیاتی هم در مورد منشأ آب داشته. فعلا پرطرفدارترین ایده اینه که آب روی سطح زمین توسط شهابسنگ‌ها به این سیاره منتقل شده. اما وقتی تلسکوپ وب دیسک سیاره‌ساز PDS 70 رو بررسی کرد، اطلاعاتی به دست آورد که ممکنه این ایده رو تغییر بده. این دیسک حدود 370 سال نوری از ما فاصله داره و داخل کهکشان خودمون قرار گرفته. تو مرکزش ستاره‌ای وجود داره که سنش تقریباً 5.5 میلیون ساله. 850 برابر از خورشید ما جوان‌تره، جرمش هم کمتره، 3/4 خورشید. الان 2 سیاره غول گازی رو دانشمندا داخلش پیدا کردن، اما هنوز هیچ سیاره سنگی ندیدن. با این حال توی همون محدوده‌ای که قرار در آینده سیاره‌های سنگی مثل زمین و مریخ و زهره تشکیل بشن، نشونه‌هایی از بخار آب خیلی داغ با دمای حدود 330 درجه سلسیوس پیدا شده. این نشون میده که سیاره‌های سنگی که قراره تو این محدوده تشکیل بشن، منابع بزرگی از آب هم در اختیارشون هست. یعنی از همون ابتدا میتونن آب داشته باشن. اما اینکه این آب بعد از تشکیل سیارات و برطرف شدن غبارها همچنان میتونه از پرتوهای پر انرژی ستاره در امان بمونه یا نه، هنوز جوابی براش نداریم. حالا سوالی که پیش میاد اینه که این دیسک فقط یه استثناء بوده یا اینکه بازم میتونیم از این سیستم‌های ستاره‌ای نوزاد پیدا کنیم که از همون ابتدا دارای آب باشن. اگه بازم بتونیم پیدا کنیم، ایده اومدن آب به زمین از طریق شهابسنگ‌ها یه مقدار ضعیف میشه. بعد از زندگی میرسیم به مرگ. این تصویر سحابی حلقه است که داخل صورت فلکی چنگ رومی قرار گرفته و 2500 سال نوری از ما فاصله داره. این با اون سحابی حلقه جنوبی که توی ویدیوهای قبلی دیدیم فرق داره. 2 چیز جدا هستن. تلسکوپ هابل هم قبلا یه تصویر ازش تهیه کرده بود، اما طبق معمول جیمز وب با استفاده از پرتوهای فروسرخ تونست به عمق غبارش نفوذ کنه و یه همچین تصویری با این جزئیات شگفت‌انگیز به ما بده. در واقع 2 عکس گرفته، یکی با دوربین فروسرخ نزدیک، یکی هم با فروسرخ میانی. هر کدوم از این رنگ‌ها مربوط به یه عنصرن، از هیدروژن و اکسیژن گرفته تا هلیوم و نیتروژن. اینا بقایای یه ستاره است که حدود 4000 سال پیش مرده و متلاشی شده. وقتی مقدار زیادی از هیدروژن و هلیوم خودش رو سوزونده و تبدیل به عناصر سنگین‌تر کرده، منفجر شده و لایه‌های بیرونیشو تو فضا پخش کرده. هستش هم تبدیل شده به یه ستاره کوتوله سفید. مطالعه این سحابی باعث میشه درک ما از فرایند مرگ ستاره و تولد یه سیستم ستاره‌ای مثل سامانه خورشیدی خودمون بیشتر بشه، چون خیلی وقتا این غبارهای رنگارنگ بر اثر گرانش به هم فشرده میشن و سیاراتی میسازن که دور اون ستاره جدید میچرخن. من و شما هم میلیاردها سال پیش مثل همین غبارهای رنگارنگ تو فضا پراکنده بودیم، ولی با گذشت یه زمان خیلی طولانی اینقدر پیچیده شدیم. همون هیدروکربن‌های آروماتیک چند حلقه‌ای که ازش صحبت کردم، اینجا هم توی لایه‌های بیرونی این سحابی پیدا شده. طبق گفته دانشمندا دلیل ایجاد این کمان‌ها یه ستاره همدم کوچیک‌تر بوده که با فاصله‌ای تقریباً به اندازه فاصله زمین تا پلوتو دور ستاره مرده میچرخیده. عکس بعدی واقعاً باعث سرگیجه میشه. قبلا یکی از تصاویر وب از خوشه کهکشانی SMACS 0723 رو دیده بودیم که عمیق‌ترین نگاه ما به جهان هستی بود. ولی این یکی که جدیدتره از یه قسمتی از آسمون گرفته شده به نام گودز ساوت داخل صورت فلکی کوره. بالای 45,000 تا کهکشان تو این عکس دیده میشه که خیلی‌هاشون کمتر از 600 میلیون سال بعد از بیگ بنگ ایجاد شدن. این همه کهکشان که هر کدومشون یه دنیای خیلی خیلی بزرگن. تازه همه‌شون فقط توی نقطه کوچیک از آسمونن. تلسکوپ‌های دیگه مثل هابل هم قبلا خیلی روی این منطقه کار کرده بودن، ولی خب فقط پرنورترین کهکشان‌ها رو تونستن ببینن.
برخلاف جیمز وب که میتونه ضعیف‌ترین سیگنال‌های حرارتی رو از فاصله‌های خیلی دور تشخیص بده. بازم تصاویر و کشفیات دیگه‌ای بوده که فرصت نمیشه همه‌شون رو به طور مفصل بررسی کنیم. مثلا یکیش تصویری از NGC 5068 بود. یک کهکشان مارپیچی میله‌ای که 17 میلیون سال نوری از ما فاصله داره. یکی دیگه منطقه‌ای به نام رو مارافسای بود داخل صورت فلکی مارافسای که یکی از زایشگاه‌های ستاره‌ایه. چرخه‌های زندگی ستاره‌ها و سیارات رو میتونیم با وضوح بالایی ببینیم. فقط نکته‌ای که باید بهش دقت کرد اینه که بعضی جاها این کشفیات رو به یه شکل اغراق شده نشون میدن که واقعی نیست. مثلا تیتر میزنن که تلسکوپ وب شواهدی از یه دنیای دیگه پیدا کرد. یا چیزایی رو نشون داد که دیگه باید بشینیم کل فیزیک رو از اول بنویسیم. اینا فقط برای جذب بیننده است. اگه یه همچین انقلاب‌های بزرگی واقعاً اتفاق بیفته، تمام کانال‌های معتبر علمی و خبری ازش صحبت می‌کنن، نه فقط یه کانال کوچیک. بیگ بنگ اصطلاحیه که خیلی وقتا اشتباه فهمیده میشه. حالا که تلسکوپ جیمز وب داره سعی می‌کنه به اولین کهکشان‌های بعد از بیگ بنگ نزدیک بشه، برای بعضیا این سوال پیش میاد که آیا ممکنه یه روزی بتونیم خود بیگ بنگ هم ببینیم؟ جواب این سوال قطعاً منفیه، چون این یه انفجاری نبوده که داخل یه فضای مشخص اتفاق بیفته، بلکه خودش یه فضا تولید کرده که دائما داره بزرگتر میشه. همه چیز داخل خود بیگ بنگه، فضا، زمان، ماده، همه چیز. پس حتی با قوی ترین تلسکوپ‌های آینده هم نمیتونیم انفجار بزرگ رو ببینیم. تنها کاری که از دستمون برمیاد استفاده از رد پاهای بیگ بنگه، مثل تابش زمینه کیهانی. شاید هم تو سالهای آینده تلسکوپ وب شواهد جدیدی پیدا کنه که تمام تصورات ما رو در مورد لحظه تولد جهان هستی تغییر بده.